سلام دوستان و عزیزان، در خدمتون هستم برای فال باغچه احساسیمون. عزیزان دل، امیدوارم هر جا که هستین در سلامت و امنیت باشین. دوستان میپردازیم به فالمون، ولی مثل همیشه براتون توضیح بدم در مورد مجموعه فالهای باغچه احساسی که در این فال گزینه وجود نداره و موضوع وجود نداره، بلکه میذاریم ببینیم که کارت ها چه حرفی رو میخوام برامون بزنن. دوستان، من یک زمانی هست روی شما متمرکز میشم، یک زمانی هست روی شخص مورد نظر شما متمرکز میشم و امروز روی دو نفر متمرکز میشم و بعد ببینیم چه خبر هست در این فال و چه حرفی داره بهمون بزنن کارت ها. خب مثل همیشه خوش آمد میگم به شما دوست عزیزی که تازه عضو کانال شدین. خیلی خیلی خوش آمدین دوستان، صفا آوردین و همچنین سپاس فراوان از شما دوستان و یارانی که هستین در کنارم. عزیزان دل، ببینیم چه خبر است در باغچه احساسی امروزمون و چه گلی به سرمون میرسیم. مثل همه فالهای این مجموعه دوستان، این یک فال بدون زمان هست. خب شما تنها کاری که میتونید بکنید راحت باشین و اینکه به زندگی احساسیتون یا به شخص مورد نظرتون فکر کنین یا شخصی که وارد زندگیتون خواهد شد. دوستان خب بریم ببینیم کارتا چی بهمون میگن. خب حرف از آب میزنه. مستودیت. دشمن. و خانواده. اوکی. من این رو بالاتر بذارم که شما بتونین راحت ببینینشون. خب دوستان توجه کنین، عزیزان دل، برای یک سری از شما اینجا دارم میبینم که در یک مسدودیتی به سر میبرین، در یک مسدودیت به سر میبرین از نظر احساسی. اولین کارتی که برای من افتاده کارت آب افتاده دوستان، و کارت آب حرف از احساسات میزنه. اوکی؟ که آب ممکن هستش که حرف از این بزنه که به یک آرامش رو من میرسم، و یا اینکه برعکس اون باشه، من نمیخوام وارد این جزئیات بشم. به طور کلی احساسات شما، یک سری از شما عزیزان نده در برهه یا زندگیتون هستین که احساس میکنین که چرخ زندگیتون، چرخ احساساتتون نگاه کنه اینجا به یک مسئولیت خورده و یک تأخیری وجود داره، و اونم به خاطر چی هستش؟ به خاطر دشمنان هستش، به خاطر انرژی سالس دشمنان هستش که ممکن هستش که برای یک سریاتون دوستان عزیز توجه کنید خانواده اینجا در میون هستش. اوکی؟ ممکن هست به خاطر مشکلات خانوادگی در مورد مسائل احساسی شما دخیل هست و تأخیراتی در این زمینه وجود داره. حالا یک سریاتون هستین که مشردین به دنبال شخصی هستین، ولی مشکلات دیگه‌ای وجود داره بر سر راه شما که مجبور هستین که شاید به تأخیر بندازین زندگی احساسیتونو. و برای یک سری دیگه دوستان توجه کنید، ممکن هستش که مسائل خانوادگیتون، مشکلات خانوادگی ممکن هست در زندگی شما یا شخص مورد نظر شما بوده که شما رو به این تأخیر رسونده، به یک این چرخ زندگی که باید حرکت کنه یک جا فعلا مونده. دوستان خب بریم ببینیم حالا چه خبر است در طرف شخص احساسی شما. اولا برای این سری از عزیزان، اگر از شخص مورد نظرتون خبر ندارین، ازش خبر خواهین داشت. براتون مکالمه افتاده. برای یک سری دوستان دارم اینجا میبینم که حالا ممکنه این مکالمه سراغ شما بیاد، ولی در حال حاضر ممکن هستش که از نظر مکالمه‌ای فقیر باشه.
اون مکالمه ای که باید رو با همدیگه نداریم، اون حرفی رو که باید رو ندارم. و یک سری یا دوستان توجه کنین که در حال حاضر ببینین دوتا کارت برای من افتاده که کارت معنوی هستش، حرف از درایت میزنه، ماه کامل داره اینجا کنارش میزنه، برای من حرف از این میزنه که شخص مورد نظر شما یا شخصی که وارد زندگیتون خواهد شد در قسمتی از زندگیش هستش که داره یک مسائل رو بهتر روشن‌تر میبینه و آماری از زندگیش میگیره. و دارم میبینم که ببینین واقعا به اون حس ششم خودش توجه میکنه، این شخص انگار یک سری از مسائل براش چی هستش، براش کاملا روشن هستش در ارتباط با شما، در ارتباط این فقدان هایی که در رابطه با شما وجود داره دوستان. و دارم میبینم که دوست داره که این شخص یک مقداری منصفتر رفتار کنه. خب ولی دوتا کارت بسیار زیبا اینجا دارم میبینم، کارت اینجا هم دارم کارت مثبت میبینم و این کارت میون حرف از این میزنه که فقدان هایی که در زندگی این شخص وجود داره و حتی ممکن هست فقدانی که در ارتباط با از نظر کلامی باشه دوستان، اوکی؟ در ارتباط با شما. بله. ببین در حال حاضر توجه کنید دوستان، رابطه ای هستش که برای سریا ببین این خرابی افتاده، این تصادف افتاده، چیزی که خراب شده. و دارم میبینم که یک سری یک شخصی از شما دو نفر هستش که جلوی خودش رو میگیره، جلوی خودش رو میگیره و اینکه نمیخواد قدمی برداره. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه یک حالت ببینین من تقاسم رو از تو میگیرم، من انتقامی رو از تو میگیرم و اون شخص ببینین که جاهای دیگه ناتوانی هایی رو داره، شاید همین ناتوانی کلامی شد که با شما داره، خشونتش رو ممکن هستش که جور دیگه به شما مشخص کنه. و همیشه من میگم خشنگترین جواب سکوت هستش، اگر که کلامی با هم دیگه ندارین خشنگترین جواب هستش. حالا با اینکه این کارت ها اینجا برای من اینجور افتادن، توجه کنین کارتی که داره برای من نشون میده کارت پیشرفت ماجرا هستش و پیشرفت بسیار زیبا. مسئله که ببین را این مسئله داره کم کم درست میشه، بالا میره. ببین حرف از پیرامید میزنه، ولی پیرامید رو یک شب نساختم، ولی پیرامید وقتی که ساخته شده میلیون چند ساله، هزاران هزار سال ازش گذشته و اینکه پیرامیدها سرپا هستن دوستان. پس توجه کنین شخص مورد نظر شما الان ببینین در ارتباط با شما، یا شما هستین یا اون شخص هست، ببینین کجای ماجرا هستین. دارم میبینم که یک حالتی داره که من بذار حالتو بگیرم، بذار من یک حالت انتقامی از تو بگیرم به خاطر یک سری از مسائل و برای من به خاطر اینکه این شخص ببینین نمیتونه آنچنان قدرت بیانی داشته باشه، یک سری از مسائل که اذیتش کردن، اون به این نحوه ممکن هستش که از شما به قول معروف انتقام هایی رو بگیره. این توجه کنین در این در حالی هستش که این شخص داره چی میشه، داره یک معنویت وارد یک مرحله جدیدی از زندگی معنویش میشه. خب و خب به هر حال انسان هستش. خب بریم ببینیم که چه خبر است در کارت های دیگه دوستان. بله شخص مورد نظرتون افتاد، توجه کنید در ارتباط با این شخص عزیزان دل، شخصی که احساس میکنین که در سکوتی هستش، اوکی؟ و اینکه درون خودش هست. شما هم همینجور دوستان، به خاطر اینکه چیزی که خراب شده اینجا، اتفاقی که این پایین افتاده و چیزی که خراب شده برای یک سری ها براتون، ببینین میگه سرنوشت داره باهاتون همراهی میکنه، خب داره کمکتون میکنه در ارتباط با این شخص. و این شخصی که الان برای یک سریاتون در روی خودش بسته و اینکه با شما صحبتی نداره، شما هم در یک حالتی هستین که در ارتباط با این شخص باید خودم از خودم محافظت کنم، خب ازش فاصله بگیرم. ولی سرنوشت ببینید این مثل چرخ اقبال برای من هستش که داره میاد کمکتون و مسائل رو جلو میبره.
شانس باهاتون یار هستش دوستان، اون شخص در ارتباط با شما دوستان. بله اون شخص دوستان نسبت به شما گرایشش خیلی زیاد هستش، میخواد صلح و آرامش. ببینین دو بار برای من افتاده، صلح میخواد، آرامش میخواد، میخواد یک رابطه‌ای باشه در ارتباط با شما، رابطه‌ای باشه از هر نظر زیبا. خب ولی لجبازی با شما داره، مقداری لجبازی داره، اوکی؟ و فکر میکنه که با شما ممکن هستش یه مقدار مسائل به جنگ تبدیل بشه. این در حالی هستش که خودش احتیاج به صلح داره، آرامش داره و میخواد با شما صلح و آرامش داشته باشه و یک هارمونی و هماهنگی وجود داشته باشه. ممکن هست این شخصی هستش که الان ببینید در خانه خودش هست، فاصله داره از شما، حتی ممکن هست فاصله جغرافیایی ازتون داشته باشه برای سریاتون دوستان، اوکی؟ و احتیاج به استراحت داره، در یک استراحتی داره. ببین کارتا همه هستش به من میگن که برای شما دوست عزیزی که دارین نگاه میکنین، بیشترتون از شخص احساسیتون یک فاصله هایی دارین و یک سکوت هایی دارین، برای که کارت اولی که برای این شخص افتاد فقدان صحبت بود، ولی دیدم که صحبتی که داره به وجود میاد. اوکی؟ خب توجه کنید دوستان، آخر کارت ها، یعنی این که این خطی که برای من نشون میده نتیجه رو در واقع حرف از این میزنه که خوشبختی براتون افتاده و کارت آبی افتاده. کارت آبی وقتی که میفته یکی از بهترین کارت های این دسته کارت ها هستن، برای که من برای دوستان توضیح بدم که 60% این کارت های این دسته کارت منفی هستن و وقتی که کارت آبی اینجا برای من افتاده تمام منفی ها رو از بین میبره. این مثل کارت معجزه تقریبا میمونه برای من که ببینین میگه خوشبختی داره به وجود میاد، مسائل داره به درست میشن و اینکه شانس با شما یار هستش، ولی هنوز دارم میبینم صحبت دارین با هم میکنین، صحبت افتاده به هر حال، صحبت شما هستش و صحبت دیگران هستش که ممکن هست مقدار شما رو متزلزل کنه و باز هم یک سری از چیزها با هم دیگه تفاهم نداشته باشین. این در حالی هستش که کارت آبی وقتی که میاره تمام منفی ها رو درجهشون رو خیلی خیلی کمتر میکنه. پس حرف این میزنه که ببین کارت آبی برای یک سری اتفاق خواهد افتاد، اون مشکلاتی که شاید برای شما در حال حاضر خیلی بزرگ و حجیم هستن، اونها کم کم اون به قول معروف حجم خودشون از دست خواهند داد و کمتر اهمیت خواهند داشت. و پشت کارت ها دوستان دارم براتون چی میبینم؟ دارم براتون فراوانی و پول دارم اینجا میبینم. اوکی؟ حرف از پول فراوانی وقتی که میزنه برای من این پول یعنی فراوانی. فراوانی چی؟ اگر که رابطه شما صحبت در اون کم هست صحبتش بهتر خواهد شد. هر چیزی که هست کارت آبی وقتی که در نتیجه کارت ها برای من افتاده یکی از قشنگترین و بهترین کارت ها هستش دوستان. اوکی؟ خب بریم ببینیم که دست کارت بعدی بهمون چی میگه دوستان. اینا رو با این دست کارت ها میپوشونم. برای سریاتون عزیزان دل توجه کنید، شما رو دارم میبینم که به فکر برگشت هستین. حالا برگشت به چی؟ حالا یا برگشت به طرف شخص احساسیتون هستش یا برگشت به زندگی مادیتون، یعنی اینکه من باید خودم رو چیکار کنم؟ خودم رو بسازم، از نظر مادی بسازم، یک چیزی هایی رو از دست دادم، حتی از نظر مادی هم که بگیم حتی از نظر فیزیکی باید درست بشم. دارم میبینم یک سریاتون دوستان تصمیم گرفتین که خودتون رو مقداری دور کنین.
برای یک سری دیگه دوستان ببینید دارم براتون جا به جایی میبینم، جا به جایی از در مورد شخصی که ازش دور هستین یا اینکه فاصله رو خواهین رفت که اون شخص رو ببینیم، خب، و اینکه ممکن هم هست که دیدار شما با شخص مورد نظر شما مستلزم خرج کردن مقداری پول باشه و مادیات باشه براتون و به این مسئله دارین فکر میکنین. پس به هر حال دو دسته افراد وجود دارن دوستان، دسته ای که برگشت به طرف زندگی مادیشون هست، خب، و برگشت و اینکه مقداری روی خودتون متمرکز هستین تا زندگیتون رو دستتون بگیرین و ببینین چی به چی هستش، و برای یک سری دیگه هم دوستان برای برگشت به شخص احساسی احتیاج دارین که از نظر مادی خودتون رو مقداری بسازین. خب و اما بریم ببینیم اون شخص به چه صورت هستش. ببینید دوستان خانه بر روی خانه افتاده، این شخص واقعا احتیاج به یک نفس کشیدن داره، استراحت داره. اوکی، خانه و خانه افتاده، احتیاج به استراحت دارم، احتیاج دارم که به درون خودم برسم، فوکسازی کنم درون خودم رو. شخصی هستش که موفقیت براش خیلی مهم هستش، الان ممکن هم هست ببینید به فکر یه عشق جدید در زندگیش باشه، خب، حالا در ارتباط با شما یا بدون شما، ببینید یک عشق میخواد توی زندگیش باشه، عشقی که واقعا بدرخشه و عشقی که در اون هم آرامش باشه و هم موفقیت باشه. خطش کاملا این حرفو به من داره به من میزنه دوستان. خب بریم ببینیم نتیجهش با شما. نتیجهش ببین صحبت دارم میبینم تغییرات تحولی در مورد حداقل کلامی داره به وجود میاد. اوکی، برای یک سری‌ها در مورد یک ازدواجی که در حال مردن هست دارن صحبت میکنن، ازدواجی که ببینین ممکن هستش که شخص مورد نظر شما یا شما عزیزان دل یک کدومتون در یک رابطه دیگه باشین، پس باید یک رابطه رو بزنیم پشت سرتون. خب به هر حال هر چیزی که داره به سمت شما میاد، مسائل من فکر میکنم از اون حالتی که هست که کارتهای اول نشون دادن یه مقدار همه چیز انگار در هم بود و خراب بود، از اون حالت داره در میاد و به یک حالت دیگه داریم میرسیم، از یک مرحله به مرحله دیگه داریم میرسیم دوستان. ببینید این شخص توقعاتش داره عوض میشه، شما به همین صورت، و در نهایت دارم میگم حتی در ارتباط با هم دیگه صحبت‌هایی دارین انجام میدین، تغییری انجام بدم، شاید در همون رابطه ای که من قبلا با تو داشتم دیگه اون رابطه وقتی که من از هم جدا شدیم و بعد به هم هم بخوایم برگردیم، یا اینکه سردی بین ما بوده یا به هم برگردیم یا مشکلاتی بوده، نباید دیگه اون رابطه قبل باشه. پس اون مسائل سخت و سنگین قدیمی رو میندازیم کنار. اوکی، یک سری از چیزهایی که ما رو غرق میکردن میندازیم کنار و تغییراتی رو به وجود میاریم و تنها راه تغییرات به وجود آوردن اینه که با هم بشینیم حرف بزنیم. خب ببینیم چه خبر از کارتای دیگه. برای سری از شما عزیزان دلی که در یک جدایی بدارین به سر میبرین، اخبار به گوشتون میرسه که آنچنان خوشایند نیست براتون از اون شخص. خب خبر از این میزنه که شاید اون شخص و کسی دیگه این هستش، یا خبر از این میرسه که شاید کارایی کرده، پنهان کاری هایی کرده از شما، و شما اینجا سر دوراهی میمونه، باید انتخابی رو انجام بدم در ارتباط با این شخص، این شخصی که آیا با این همه چیزها من میتونم بپذیرمش یا نه. بر سر یک انتخاب خواهید ماند دوستان. اوکی، چه کار کنم؟ این اخبار به گوش شما خواهد رسید و ممکنه شما را کلن دوچار تردید کنه، ندارین چه کار کنه. اون شخص به این در ارتباط با شما، و
بله، اون شخص در ارتباط با شما حقیقت ها رو به شما نمیگه. ببین دروغ اینجا افتاده. ببین نسبت به شما احساس داره این شخص، اوکی، ولی من فکر میکنم که برای خیلی از شما انرژی سالس توی رابطه وجود داره. ممکن هست رقیب وجود داشته باشه و خیلی چیزها رو این شخص در ارتباط با اون زندگی که در اون خفا داره داشته به شما برای شما تعریف نکرده. دوستان دقیقا ممکن هست یه سری از این مسائل از به دست شما برسه که شما رو بر تردید بهتون بده، یک چیزا سری چیزها مسائل رو زیر سوال ببرید. بله، یه سریاتون دوستان با فهمیدن اینکه این شخص شاید پنهان کاریایی کرده، دروغایی که گفته، انرژیای سالس رو، یک سری چیزهایی که به گوشتون برسه دوستان در ارتباط با این شخص، من فهم میکنم که احساس میکنه احساس خوبی نمیکنه، همونجور که دیدم تردید بهتون دست میده، احساس خطر میکنه و اینکه مقداری ممکن هستش که تعادلتون از دست بدین. ببین تعادل به هر حال بالا پایینی آدم داره، انسان هستش، خبری بشنوم، حرفی بشنوم، چیزی که منو یک بار متزلزل کنه، خب، و اینکه دارم میبینم که بله، ببینین انگار یک خط و نشون بکشین. حالا این خط و نشون با خودتون هست یا به اون شخص هستش، اولتیماتوم میدم، اوکی؟ من نمیتونم در روی یک خط باریک به این صورت راه برم و تعادل خودم رو چکار کنم از دست بدم. آخرین دسته کار، آخرین کارتا رو روش رو میکشم دوستان. یک سریاتون خیلی وقت منتظر این هستین که یا اینکه تصمیمی در مورد شما با این شخص یا در مورد زندگی احساسیتون بگیرین، به هر حال که حتی سلامتیتون هم تحت تاثیر قرار داده براتون، ولی براتون در آخر دارم خوشبختی میبینم دوستان. برای خوشبختی خودتون تصمیمی میگیرین، به طور کلی تصمیم میگیرم. خیلی وقت هستش که در یک شرایط شاید نابسامانی هستم و از این به بعد تصمیم میگیرم که به خودم برسم و اینکه کاری کنم که خوشبخت باشم. اون شخص ببینیم به چه صورت هستش. بله، این شخصی هم هستش که در حال تغییراتی توی زندگیش هست و میخواد از این جدایی در بیاد دوستان. خب از برای یک سری ها که ببینید یا جدایی هستین یا اینکه واقعا این تنابی که داره پاره میشه، اون میخواد تغییراتی به وجود بیاد در ارتباط با شما. حالا اونم داره یک مقداری تفکر میکنه، فکر میکنه شاید با فاصله گرفتن در ارتباط با شما دو مرتبه برگردیم به اون حالت اول، یعنی که مسائل درست بشن، به هم وصل بشن. خب این کارت بسیار قوی هستش، به شما فکر میکنه ولی به جدایی هم فکر میکنه، به تغییرات و تحولاتی که ممکن هستش که توی زندگیش با شما یا بدون شما داره به وجود بیاد، به همه این مسائل این شخص داره فکر میکنه دوستان. خودش افتاد توی کارت مربوط به خودش. من فکر میکنم که در این چند وقتی که داره میاد در ارتباط با اون شخص، اگر این چیزایی که من گفتم بهتون میخوره دوستان، که یک جلوی خودتون جلوی خودتون میگیرین دوستان. خب و دارم میگم که بیشترین چیزی که شما میتونین به همدیگه پیشنهاد بدین یک دوستی قوی هستش با همدیگه داشته باشم. حداقل اولش از در دوستی چیکار کنیم در بیایم. دارم میگم بسیار یک سریاتون روی زندگی های مادی خودتون دو جانبه خیلی گرفتار هستین، به خودتون میرسین و مسائل یک مقداری همون که ببینین اولین کارت ها بهتون گفتم پیرامید افتاده بود و برشم اون کارت بالا بهتون گفتم که این کارت پیرامید یک شبه ساخته نشده، مسائل با تاخیر دارن میان، به هر حال یک تاخیر توی این ماجرا وجود داره دوستان.
خب برای یک سری ها دوستان نمیخواین روابطتون خراب بشه و اینکه نمیخواین به طور کلی از همدیگه بیخبر هم باشیم و چون از اون جایی که شاید یک سری از شما ببین مسائل خانوادگی اینجا وجود داره، برای یک سری ها دارم میبینم که خانواده اون پشت ممکن هست وجود داشته باشه و مشکلاتی از این از این جانب وجود داشته باشه و ببینید مشکلی به سمت شما بیاد، پس بنابراین ترجیح میدین که فعلا مسائل همونجوری که هست نگه داریم، کار کنیم، فکر کنیم، ببینیم که ماجرا به کجا خواهد کشید. خب ببینیم که فرشتگان عشق در ارتباط برای شما چه توصیه میکنن و این در ارتباط با این شخص چی بهتون میگن. میگه که فراموش کن و ببخش و یاد بگیر، گذشتت رو ببخش و از تجربیاتت استفاده کن. خب و بریم کارت بعدی رو بهتون میگن ساعت الهی در کار هست. پس توجه کنید دوستان، ساعت الهی در کار هست، یعنی باز هم حرف از تأخیر، حرف از این میزنه که حتی فرشتگان الهی برای شما شما رو چیکار میکنن، شما رو دعوت به صبوری میکنن و میگن که این مسئله هستش که باید با گذشت زمان به نظر من درست خواهد شد. بهترین راه این هستش که یه وقتای استراری این هستش که کاری انجام ندیم و اینکه روی خودمون کار کنیم و ببینیم که فردا هم روز دیگه ای هستش و چه پیش خواهد آمد. خب دوستان عزیزان، این فال شما بود، امیدوارم که خوشتون اومده باشه. من روی ماهتون رو میبوسم و بهتون میگم روز روزگار خوش و تا فال دیگه. خدا نگهدار دوستان.